به نام خدا. سلام، عرض ادب، ارادت، چه خبره در بلوک شرق منطقه ما؟ همه صفبندی ها داره تغییر میکنه، میدونید اخبارش اومده، عشایر عرب به سمت میادین نفتی کنیکو در سوریه حرکت کردن تا اینا رو پس بگیرن و دفاع محکمی در مقابلش اتفاق نیفتاده. دلایلش رو خواهم گفت. شرق خیلی جدیه، شاید به نظر من با این وضعیت ایران پاسخی کوچکتر رو بده. چرا؟ این سطح تنش انقدر رفته بالا، عملا بلوچبندی ها مشخص شده و تقریبا دیگه جنگی قطعی شده. بذارید چند تا مسئله رو، چند تا گزاره رو بیاید با هم یه مرور کنیم. اوکراینی ها 1000 تا نیرو رو میارن و غافلگیرانه، به نگه روس ها حواسشون باشه، با لوجستیک سنگین وارد خاک روسیه میشن، تا 10-15 کیلومتری هم میرن. البته کنترل خواهد شد، ولی این برای چی، این چه پیغامی داشت؟ یادتونه گفتم این 100 روز منتج به انتخابات آمریکا اتفاقا میتونه شعله جنگ در خاورمیانه و اروپا رو گسترده کنه. نقطه زنی بود، کاملا مشخصه ریسک نمی کنن رو اومدن ترامپ و پایان جنگ، جنگ رو گسترده میکنن. چند وقت پیش زلنسکی گفت در گفتگوی صلح بعدی روسیه دعوت میکنیم، اما گفتگوی صلح بعدی باید با حمله اوکراینی ها به خاک روسیه، تحریک روسیه و تخاصم جدی باشه که گفتگوی صلح اصلا شک نگیره. پس ما با یک سیاست حد اکثری در رابطه با جنگ اروپا و روسیه روبرو هستیم. برگردیم به سالهای 2013-14. 2013 آمریکا گفت چین دشمن ماست، ما باید چین رو مهار کنیم. چرخش آمریکا از خاورمیانه به چین رقم خواهد خورد. کم شد دیگه، هر چی رفتیم دوتا وضعشون کمتر شد، که اومدن داعش و این بساطا رو انداخته بودن که در واقع این منطقه رو تنشمند حفظ کنن تا عدم خلأ حضورشون باعث قدرت گرفتن ایران نشه توی منطقه، که شد. قربون رزمندهای عزیزمون بشیم که انقدر مقتدرن. 2013 که آمریکا چرخش کرد به سمت چین، چین چی کار کرد؟ دو تا کار اول انجام داد. کار اولش این بود که اومد پروژه کمان یک راه رو تعریف کرد. کار دومش چی بود؟ به روسیه گفت آقای روسیه تشریف بیارید، قرارداد 400 میلیارد دلاری می‌بندم باهاتون، از 2017 اجرایی، گاز و نفتتو می‌خرم. روس‌ها چیکار کردن؟ معنای پروژه کربن یک راه و بلوک شرق این بود که سه قاره آفریقا، آسیا، اروپا را مسیر زمینی به هم متصل کنه، از دریا چین گریز پیدا کنه. خب نقطه سوق الجیشی اتصال آسیا اروپا کجا میتونه باشه؟ اتصال دریای آزوف روس‌ها به دریای سیاه. پس کریمه رو گرفتن. این تحولات 2013-14 دارن آماده میشن. خب تحولات منطقه ما هم داره اتفاق میفته، اونجا هم شرایط خاصه. من یه استوب زدم چون عدسه داشتم و حالا ادامهشو بریم. اما یه مسئله وجود داره، ما همینجور که داریم میریم این رونده داره جدا میشه، یعنی بلوک شرق داره به یک درکی میرسه، بلوک غرب داره آماده میشه. یه اتفاقاتی تو منطقه ما افتاد مثل داعش و اینا که تنش رو حفظ کنن، اما یه اتفاقاتی هم تو اروپا افتاد از جنس دیگری. ترزامی، تفکر برگزیتی، خروج از اتحادیه اروپا، بوریس جانسونی که میگفت ما از اتحادیه اروپا خارج میشیم، مثل یک پادشاه برمیگردیم. میدونید معنای مثل یک پادشاه برمیگردیم چی بود؟ میخواستن تبعاتی که اتحادیه اروپا در قبال جنگ با روسیه بعد بدر ندن، چون اتحادیه اروپا یک جایی هستش که الزام آوره، باید همه به یک میزان گاز داشته باشن، همه قوانین رو رعایت کنن، همه این میزان بودجه دفاعی ببندن، همه این میزان تولید تسلیحاتی کنن، همه. ولی دیگه بریتانیا خودش رو از این سازوکار خارج کرد، بر اساس آنچه که تعریف کرده بود منافع خودش رو آماده کنه و اون بخش اروپا رو درگیر روسیه کنن، روسیه به جنگ، اروپا به جنگ، داغون شن، بریتانیا آخر جنگ مثل پادشاه ها بیاد دوباره حاکم بر اروپا باشه. خب نشد. اما این در این جریان گلوبالیست
که رهبری اروپا رو در دست میگیره میدونه که اروپا از لحاظ امنیتی به شدت تحت تاثیر آمریکاست. اومدن ترامپ میتونه کار خیلی پیچیده کنه، البته ممکن کاملا حریص برنده شه، من ولی اینطور میبینم که خب اصلا بشه یا نشه، چرا ریسک کنیم؟ میتونیم جنگ رو گسترش بدیم، هر کی میاد بر وارد جنگ بشه. به یک باره اینجاست که من میگم این صد روز خیلی خطرناکه، به یک باره وارد خاک روسیه شدن. یعنی اوج تنش در اروپا رو شاید خواهیم بود در بعد جنگ. مسئله دوم پاسخ ایران به اسرائیل. ما در بالاترین سطح تنش در 14 گذشته با اسرائیل هستیم، برای اینکه شکی نیست، یعنی احتمال جنگ به شدت محتمل هست. ما به یک بار اخباری داریم که عشایر سنی نزدیک به بشار اسد و محور مقاومت حرکت میکنن به سمت میادین نفتی کونیکو. میادین نفتی کونیکو اساسا اون نقاطی که دست آمریکا هست، سال هاست دست آمریکاه، یه مدت دست داعش افتاد بعد دست آمریکا، خیلی سریع با پیشروی عشایر روبرو میشه. چی رقم خورد؟ چرا این اتفاق افتاد؟ دو تا دیدگاه دارم، به نظرم دومی مهمتره. دیدگاه اول هم این هستش که آمریکایی‌ها یه پوام بدن به محور مقاومت، ایران هم آروم‌تر بزنه. این یه دیدگاه، ولی زیاد روش متمرکز نیستم. دیدگاه دوم هم این هستش که نیروهای آمریکا به مرز عراق سوریه میشه بوکمال، نزدیک به بوکمال میشه میادین نفتی کونیکو، خب فاصلهش کمه. این سمت جغرافیای سوریه است، اون سمت جغرافیای سوریه نزدیک لبنان حمسه، پایگاه تیفور. نیروهای آمریکایی برای دفاع از اسرائیل برده شدن به تیفور، اونجا خالیه، انقدر نیروهای کمه که اینا میتونن پیشروی کنن نیروهای عشایر و اونجا رو بگیرن. این فرصت استفاده کردن. اگر جنگ گسترش پیدا نکنه، یعنی ایران بزنه جنگ گسترش پیدا نکنه، آمریکایی دوباره برمیگردن اون نقطه رو به نظر من میگیرن. حالا جنگ گسترش پیدا کنه دیگه پیشروی نیروها وجود داره در سوریه، یعنی نیروهای سوریه در داخل خاک خودشون فارغ از جنگ محور مقاومت و اسرائیل در واقع حرکت خواهند کرد برای پسگیری مناطق خودشون. این یک نکته که اردوغان تلاش میکرد خارج بشه و درگیر این جنگ نشه. نکته بعدی چیه؟ این هستش که ببین الان اوکراین در اوج خودشه ها، اوکراین وارد خاک روسیه شده، ایران اصلا در اوج فرایند درگیری هست، تحولات سوریه به شدت داره جدی میشه. همین ها میتونه یه فروکش هم بکنه ها، ولی من یه نگاه جدی دارم. اون جایی که به نظرم دیگه واقعا انفجار ماجرا بود، ما میدونیم تو کره شمالی سیل اومده، شرایط سختی دارن، 250 تا پرتابه موشکی میره در مرز با کره جنوبی، مستقر میشه با خود رهبرشون که حضور داره، هر کدوم اینا 4 تا تیر موشک میتونن شلیک کنن، یعنی 1000 تا شلیک اضافه شد به توانمندی سابقشون. چرا برداشته برده گذاشته اونجا؟ آیا نه اینه که اگر روسیه، اروپا، ایران و محور مقاومت در منطقه و آمریکا درگیر شدن، کره شمالی کره جنوبی شخ بزنه؟ دقیقا برای همینه آماده است درگیر بشیم، کره جنوبی رو شخ خواهد زد. میتونه اینجوری دیده بشه که ممکنه ما 20 روز دیگه در یک جنگ جهانی گسترده باشیم و مردم ما هنوز نمیتونن چه خبره، همین الان ممکنه تعطیل کنم بریم تو جاده شما جوش بزنیم. خب در امتداد خودش یه سری تحولات هست که این تحولات پیش از جنگ جهانی رخ میده. من اشاره کرده بودم در 2 سال گذشته که بحران‌های اجتماعی سر به فلک میکشه، دو قطبی ها در جامعه زیاد میشه، شورش های خیابانی، اعتراض ها، قیام ها، انقلاب ها مرتبا رقم میخوره. در تو با تحلیل قبلی انقلاب بنگلادش ساعت 2:30 شب گذاشتم، ببینید اینو، بازدیدش کمه، ببینید تا بفهمید توی بنگلادش چی رقم خورد، چی دلیل انقلابشون بود. خیلی تحلیل روش کار کردم، زحمت کشتم، خیلی مهمه. بعد اونجا من گفتم خانم حسینه، خانم حسینه، اشتباه گفتم. اما بریم تو دل تحلیل.
ایران چگونه پاسخ خواهد داد؟ این مقدار دلهوره آوره. ببینید ما قوی هستیم، آماده جنگ هستیم، ولی یه مقدار دلهوره آوره. کار سخت، تصمیم‌های بزرگ گرفتن همیشه سخته. اینو بهتون بگم، یه نگاهی که من دارم اینه که سید حسن وقتی صحبت میکرد دور آخر یه مقدار دوز اوورد پایین، عاقلانه پاسخ میدیم، حتما پاسخ میدیم. یه مثلا سردار علیزاده اشاره میکنه ما میتونستیم این اسدا بزنیم، وارد جنگ هم میتونستیم بشیم، ولی به هر حال زیر ساختمون هم میخورد، 20 سال عقب میموندیم. به این لحاظ روانی جامعه داره آماده میکنه. پالسایی هم داره میاد که ایران سطح ضربه رو شاید کاهش بده. اما یک چیزی رو من میخوام به تصمیم گیران نظام بگم، حتما اون چیزی که شما تصمیم بگیرید درسته، چون ما داده ها رو نداریم، شما داده های همه چی رو دارید. اما یه مسئله رو من مطرح کنم، گریزی ازش نیست. منطقه ما، منطقه اروپا، شرق آسیا، دنیا تصمیم خودشو برای جنگ گرفته، داره آماده میشه و این تحولات زنجیروار دومینووار اتفاق خواهد افتاد. گریزی ازش نیست. مدیریت کردنش خوبه، هرچه دیرتر بهتر مدیریت کردنش، ولی گریزی ازش نیست. پس باید ساز و کارهای داخلیمون رو بر اساس این گزاره بچینیم، نه بر اساس مثلا آنچه که IMF میگه. تحلیل قبل گوش بدید، شرایط به این شکله. حالا اگر ایران محکم بزنه پاسخ و تحسیصات به صورت گسترده بزنه با حجم تخریب بالا، ویرانی های گسترده، اسرائیلی ها مطمئنن خواهند زد و میتونه درگیر رو رقم بزنه که مطلوب آمریکا نیست. آمریکا نمیخواد وارد جنگی بشه، من بهتون بگم، مستقیما نمیخواد. اگر ضعیف بزنه، نتانیاهو فکر میکنم میره برای جبهه شمالی و درگیری با لبنان آماده میشه. اما دو تا نگاه هست، درگیری با لبنان چجوری حمله کنه به جنوب لبنان. یه روی کرد اینه، نه میره برای زدن سید حسن، میره برای زدن بشار اسد. یه سیاستی که شروع شد در خاورمیانه از سوی آمریکایی ها و اسرائیلی ها این بود که رهبران کاریزماتیک این جریان های ضد امپریالیستی و مقاومت رو بزنن، هزینش کمتر از این جنگ با محور مقاومته. و اگر بتونن رهبران رو بزنن، محور به خودی خود تضعیف میشه و در گذر زمان اون اتحاد از بین میره. اینو ادامه خواهند داد و خواهند زد. لحاظ اطلاعات خیلی قوی هم دیگه میتونن این کار رو کنن، همونطور که ما میتونیم هر جایی تحصیلات رو بزنیم. گریزی ازش نیست. امروز جنگ نشه، یه ماه دیگه، دو ماه دیگه. اما تحولات میدانی و زمینی به نفع ماست. ببینید اونا الان برای دفاع از اسرائیل اومدن جالب 10 سال میادین نفتی 15 سال رها نمی کنن. انقدر برش مهمه، ترامپ گفت ما اونجا رو نمیدیم، اون نفت برای ما، ما میفروشیم، هزینه هامون رو در بیاریم. رو گفت اون نقاط میتونه ثروت اندوزی کنه برای بشار اسد و سوریه رو بسازه، اونو نمیدن. ببین این مسئله درگیری پاسخ ایران انقدر جدیه که اینا همه رو انتقال دارن به هومس، خط لبنان، اسرائیل، سوریه و اونجا تو پایگاه تیفورن، اونجا رو خالی کردن. حالا شما تصور کنید اگر جنگی شکل بگیره، اینا نیروز رزم زمینی خیلی کمی دارن، نمیتونن نقاطی رو که نشستن رو حفظ کنن تو عراق، تو سوریه. این موضوع لحاظ زمین و میدان کاملا به نفع ایران میچرخه. یه زمانی تو عراق سوریه داعش مثلا 120 هزار تا نیرو رزم داشت، داشت بابا میجنگیدن جبهه آزادی بخش سوریه و اینا، خب کلی نیرو رزم داشتن. امروز خبری نیست که آمریکایی هم در کمترین میزان نیروی خودشون تو منطقه هستن. من معتقدم اگه درگیری اتفاق بیفته تو زمین، توی میدان، آمریکا تو عراق سوریه کاملا رفتنیه، کاملا رفتنیه و هر چی دست و پا بزنن در نهایت خواهند باخت. این منطقه، منطقه ماست، نیروی زمینیش در اختیار ماست، گستره و توانمندی استفاده از فضای پر اهمیت جغرافیش دست ماست. این موضوعی هستش که در نظر بگیرید. به دو جنبندی ممکنه به زودی ایران پاسخ بده، حمله کنه، کره شمالی به کره جنوبی و روسیه با اروپا درگیشه. این یک
سناریوی بدبینانه اما میتونه کاملا محتمل باشه، و یه سناریو می هستش که ایران آرومتن بزنه و همون چرخه ترورها ادامه پیدا کنه. سه ماه دیگه این اتفاق بیفته ولی اتفاق خواهد افتاد. ممنون با من همراه بودید. پاینده ایران، همیشه ایران. بله.